اگه ازم بپرسید بین تمام موضوعات مختلفی که تا حالا داشتیم کدوم یکی از همه مهمتره، میگم قطعاً همین ویدیو. شاید باورتون نشه ولی موضوع امروز اگه درست درک بشه به شدت روی طرز نگاهتون به جهان هستی تاثیر میذاره. برای خود من چیزایی که توی این ویدیو میگم بیشتر از هر دیدگاه دیگه‌ای تونسته بنیادی ترین سوالامو جواب بده. سوالایی در مورد منشأ جهان، پیدایش زندگی، وجود داشتن یا نداشتن یه طراح هوشمند برای این دنیا و خیلی چیزای دیگه. فقط لازمه که تا آخر این ویدیو با دقت همراه من باشید و درای ذهنتون رو باز نگه دارید. احتمالاً برای خیلی از شما پیش اومده که هر چقدر سعی میکنید مورچه‌های داخل منزل یا محل کارتون رو از بین ببرید موفق نمیشید. این به خاطر رفتارهای هوشمندانه کلونی مورچه هاست. هر گروهی فرومون مخصوص خودشو داره، مواد شیمیایی که به طور خودکار از غده‌های بدنشون ترشح میشه. حالا وقتی شما تعداد زیادی از گردآورنده‌های غذا رو بیرون از لونه میکشید، بقیه اعضای کلونی متوجه میشن تازگی‌ها فرومون مورچه‌های گردآورنده رو خیلی کمتر حس کردن. اونایی که به این نتیجه میرسن خود به خود و از روی غریزه شغل فعلیشون رو رها میکنن و میرن بیرون دنبال پیدا کردن غذا. اینجوری کلونی از خطر قحطی و گرسنگی نجات پیدا میکنه. فقط هم این نیست، مثلا مورچه‌های سرباز فرومون مخصوصی ترشح میکنن که باعث تحریک بقیه میشه و دعوتشون میکنه به جنگیدن. یا مثلا فرومونی که از ملکه ترشح میشه جلوی رشد تخمدان کارگرای ماده رو میگیره. به خاطر همینه که توی هر کلونی فقط یه ملکه هست. حتی بوی مورچه‌های یک کلونی با کلونی همسایش متفاوته. اینجوریه که همدیگر رو میشناسن و به غریبه ها حمله میکنن. پس به نظر میاد کلونی مورچه ها کاملا هوشمنده، چون میتونه نسبت به اتفاقات محیطش واکنش مناسب نشون بده، خودشو تکثیر کنه، کوتاه‌ترین مسیر تا منابع غذایی رو با بهترین الگوریتما پیدا کنه، تونل های پیچیده‌ای بسازه و خیلی کارهای دیگه. اما خود مورچه ها به صورت تکی هیچ کدوم از این توانایی ها رو ندارن. بنابراین از مجموع اجزای ساده و بدون هوش یه موجود هوشمند ظاهر شده. به این پدیده میگن ایمرجنس یا ظهور یافتگی. یعنی چند تا چیز که تعاملات ساده‌ای با هم دیگه دارن کنار هم جمع میشن و یه چیز جدید میسازن که رفتارش فراتر از مجموع رفتارهای اون اجزاست. نکته مهم این پدیده اینه که توی نگاه اول یه اتفاق کاملا معمولی به نظر میاد. ممکنه بگید خب طبیعیه که چند تا جزء ساده یه چیز پیچیده تر میسازن. ولی قضیه به همین راحتی نیست. خیلی عامیانه اگه بخوام بگم توی پدیده ایمرجنس 2 به اضافه 2 دیگه نمیشه 4، بیشتر از 4 میشه و عجیب بودنش هم دقیقاً به خاطر همینه. چند تا مثال دیگه میزنم تا بهتر جا بیفته. یکی از ویژگی‌های مهم هر مولکول آب اینه که 2 قطبیه. یه طرفش بار الکتریکی مثبت داره، یه طرف بار منفی. به خاطر همین بین این مولکول‌ها پیوندهای ضعیفی هست معروف به پیوند هیدروژنی. این اتصالات بین اجزای سازنده آب توی مقیاس‌های بزرگتر رفتارهایی ایجاد میکنه مثل مایع بودن، کشش سطحی، چسبندگی، ظرفیت گرمایی بالا، ویژگی‌هایی که هیچ کدوم از مولکول‌های آب به تنهایی ندارن ولی وقتی کنار هم قرار میگیرن بر اثر پدیده ایمرجنس این رفتارهای جدید ظاهر میشن. مثلا دمای جسم یه پدیده ظهور یافته از حرکت‌های ذرات سازندشه. برای یه ذره تکی ما هیچ چیزی به نام دما نداریم. یه مثال بهتر همون بازی زندگیه که قبلا چند بار در موردش صحبت کردم. این یکی از چیزاییه که میتونم بگم بیشترین تأثیر رو روی باز شدن ذهن خود من داشت. ما یه صفحه ساخته شده از سلول‌های مربعی کوچیک داریم که هر کدومشون فقط 2 حالت داره، یا زنده است یا مرده. توی لحظه شروع یه تعدادیشون رو به صورت تصادفی زنده می‌کنیم. بعدش این دنیا رو مجبور می‌کنیم از 4 قانون ابتدایی پیروی کنه. هر سلولی که دقیقاً 2 یا 3 همسایه زنده داشته باشه همچنان زنده میمونه و میره به نسل بعدی. برعکس اونایی که کمتر از 2 یا بیشتر از 3 سلول زنده توی همسایگیشون باشه میمیرن. اولی مرگ بر اثر تنهایی، دومی مرگ به خاطر شلوغی و کمبود منابع. تولد یه سلول جدید یا در واقع زنده شدن یه سلول مرده هم فقط توی یه حالت اتفاق میفته، اینکه دقیقاً 3 همسایه زنده داشته باشه.
با همین 4 تا قانون ساده اتفاقای خیلی جالبی میفته. مثلا اگه 3 تا سلول زنده کنار هم باشن توی نسل بعدی عمودی میشن، بعد دوباره افقی و همطور دائما نوسان میکنن. اگه یه مربع 2x2 تشکیل داده باشن همیشه همینجوری باقی میمونه، چون هر سلولش دقیقاً 3 تا همسایه زنده داره. نه از تنهایی میمیرن نه از شلوغی. ولی سلول هایی که همچین طرحی ایجاد میکنن خود به خود شبیه یه موجود عجیب شروع میکنن به حرکت، چون زنده و مرده شدن خونهاش طبق اون قوانین طوری اتفاق میفته که انگار هر نسلی نسبت به نسل قبلی یه کوچولو تغییر مکان داده. حتی یه ساختار پیچیده تر هم داریم که دائما این موجودات رو تولید میکنه و میفرسته بیرون. همه این رفتارهای مرموز به خاطر پدیده ایمرجنس ظاهر میشن. سلولهای تکی نه توانایی حرکت دارن، نه چیزی میتونن تولید کنن، فقط و فقط میتونن زنده یا مرده باشن و از اون 4 تا قانون ساده پیروی کنن. اگه این شبیه سازی رو برای اولین بار به کسی نشون بدید که نمیدونه داستان پشتش چیه، باور نمیکنه که این نظم و ترتیب، این موجوداتی که همچین کارهای جالبی انجام میدن خود به خود ایجاد شده باشن. فکر میکنه یه عامل هوشمند نشسته تک تکشون رو طراحی کرده، در حالی که من و شما میدونیم که چنین طراحی هیچ وقت وجود نداشته. البته ممکنه بعضیا بگن همون کسی که قانونگذار این بازی بوده نقش آفریننده رو داره. بالاخره یه نفر این قانونا رو تعیین کرده. در مورد این موضوع بحث برانگیز آخر ویدیو توضیح میدم، چون قبلش لازمه یه سری چیزای دیگه هم بدونیم. پس الان دیگه مفهوم ایمرجنس برامون روشن شده. ظهور یه رفتار کاملا جدید از تعاملات ساده بین اجزای سازنده. حالا بیایید بستش بدیم به کل دنیامون. میدونیم که کوچکترین اجزای سازنده دنیای ما ذرات بنیادی هستند، مثل الکترون و کوارک و فوتون و چیزای دیگه. وقتی 3 تا کوارک کنار هم قرار میگیرن، پروتون یا نوترونی که به وجود میاد رفتارش فراتر از مجموع این 3 تا کوارکه. مثلا کوارک های تکی به شدت ناپایدارن، ولی پروتونی که تشکیل میدن یکی از پایدارترین ذراته. باز همین پروتون ها و نوترون ها هم با کمک الکترون ها یه موجودیت جدید میسازن، اتم. این اتم میتونه طول موجهای مختلفی از نور رو جذب یا منتشر کنه. یه رفتار جدید که هیچ کدوم از ذرات سازندش به تنهایی نمیتونن انجام بدن. اتم‌ها هم به همدیگه میپیوندن و مولکول‌های ساده‌ای میسازن و اینا هم مولکول‌های پیچیده‌تری تشکیل میدن، مثل پروتئین‌ها و چربی‌ها و کربوهیدرات‌ها. همچنان توی هر مرحله داریم رفتارهای پیچیده‌تری میبینیم بدون دخالت هیچ عامل هوشمندی که عمدن ایجادشون کرده باشه. همش نتیجه چند تا قانون ساده است به اضافه ایمرجنس. مرحله بعدی جالبتر هم میشه. از بین تمام حالتهای ممکنی که این مولکولهای پیچیده کنار هم قرار میگیرن، یکیشون خیلی پایدارتره. گروه بزرگی از مولکول هاست که روی همدیگه اثر میذارن و مدت طولانی تری میتونن به شکل یک گروه باقی بمونن. با گذشت زمان اینا دائما پیچیده تر میشن. کم کم این توانایی رو به دست میارن که مولکول‌های دیگر رو وارد جمع خودشون کنن، پیوندهاشو بشکنن و به انرژی برسن و در نهایت تقسیم بشن به 2 تا سلول جدا. یکی دیگه مشابه خودشون تولید کنن. بازم دقیقاً شاهد پدیده ایمرجنسیم، چون هیچ مولکول تنهایی قدرت تولید مثل نداره، ولی وقتی با هم یک گروهی میسازن به نام سلول، رفتار جدید تولید مثل ظاهر میشه. فقط نکته ظریفش اینه که ترکیب اتم‌ها برای تشکیل یک مولکول خیلی راحت‌تر اتفاق میفته نسبت به اینکه صدها میلیارد مولکول به اندازه تعداد ستاره‌های کهکشان راه شیری بخوان با هم یه سلول بسازن. این مرحله به شدت پیچیده تره، چون اندازه یه مولکول نسبت به کل سلول مثل اندازه یه دونه شن در مقابل یه شهر بزرگ. یعنی سلول ها توی ابعاد خودشون یه دنیای عظیمی هن. به خاطر همینه که تشکیلش اینقدر اتفاق کمیابیه. شرایط محیطی باید کاملا پرفکت باشه تا همچین ساختار پیچیده و حساسی بتونه دوام بیاره.
مرحله بعد هم اینه که بعضی از این سلول ها بر اساس داد و ستدهایی که با هم دیگه دارن نزدیک هم جمع میشن و یه موجود چند سلولی رو میسازن. بعدش گروه‌هایی از اینا تخصصی تر میشن و اندام‌های مختلف رو ایجاد میکنن. در نهایت از مجموع اندام‌هایی مثل قلب و کلیه و کبد و مغز یه موجود کامل داریم. کارایی ازش برمیاد که هیچ کدوم از اون سلول‌ها و اندام‌ها به تنهایی قادر به انجامش نیستن. خلاصه این که میخوام بگم وقتی ما یه موجود کامل میبینیم با توانایی‌های پیشرفته، اولین چیزی که به ذهنمون میرسه اینه که همچین نظمی نمیتونه خود به خود ایجاد شده باشه. ولی ایمرجنس داره میگه نه، کاملا امکان پذیره. تشکیل خود به خودی یه مولکول از دوتا اتم رو به راحتی قبول میکنیم. میپذیریم که مثلا اتمای اکسیژن و هیدروژن که هر دوشون توی دمای اتاق به شکل گازن، وقتی با هم جمع میشن یه چیز فوق‌العاده‌ای میسازن به نام آب که توی همین دما مایعه. اما هرچی جلوتر میریم و ایمرجنس پیچیده تری میبینیم، باور خود به خودی بودنش برامون سخت‌تر میشه. شاید هم تقصیری نداریم، گنجایش مغزمون همین قدره. به هر حال هر سخت افزاری یه توانایی محدودی داره. حالا که صحبت از مغز شد، باید بگم حتی هوش و آگاهی هم میشه با ایمرجنس توضیح داد. به این صورت که آگاهی از تعاملات پیچیده میلیاردها سلول عصبی یا همون نورون ایجاد میشه. مغز ما حدود 86 میلیارد نورون داره که هر کدومشون میتونه تا 10,000 تا اتصال داشته باشه با بقیه نورون ها. یعنی روی هم رفته میشه گفت 860 تریلیون ارتباط مختلف، هزاران برابر بیشتر از کل ستاره های کهکشانمون. تمام افکار ما، هوشمون، حافظمون، احساساتمون همشون توسط همین اتصالات ساخته شدن. هیچ نورونی به تنهایی آگاهی نداره که اطرافش چه خبره، اما وقتی توی یه همچین شبکه عظیمی قرار میگیرن و با همدیگه ارتباط برقرار میکنن، نتیجهش میشه ظهور آگاهی. خیلی جالبه، چیزی که خودش محصول ایمرجنسه داره سعی میکنه ایمرجنس رو بفهمه. اما شگفتی‌های ایمرجنس به همین موجودات تکی محدود نمیشه. توی سطح بعدی اینا رو کنار هم میچینه و جامعه رو میسازه. تا حالا به جنگ‌های گروهی ما آدما از این زاویه نگاه کردید؟ تعداد زیادی از ما یه موجود بزرگتر میسازیم که با عصبانیت فریاد میکشه و جلو میره. فریادش همون صدای شیپورهای جنگیه. این موجود برای اینکه زنده بمونه نیاز به آب و غذا و اکسیژن داره. باید استراحت کنه وگرنه تک تک سلولهاش میمیرن. وقتی یه جایی از بدنش زخم میشه خودشو ترمیم میکنه. حتی میتونه نقشه‌های هوشمندانه بکشه، همون تاکتیک‌های جنگی که از هوش جمعی سلول‌های سازندش به وجود میاد. بعدش هم میره به جنگ یکی شبیه خودش و اونقدر از سلول‌های همدیگه میکشن تا بالاخره یکیشون از پا در بیاد. این موجود عظیم با رفتارهای پیچیده‌اش از تعاملات بین گروهی از آدما ایجاد شده. مثال ساده‌ای که نشون میده جوامع انسانی هم حاصل ایمرجنسن. حالا با پیچیده تر شدن این جامعه ممکنه مثلا یه شهر به وجود بیاد. وقتی هزاران نفر توی زمینه‌های مختلفی مثل کار، تجارت، حمل و نقل، قانونگذاری، ساخت و ساز و مسائل دیگه همکاری میکنن، باعث ایمرجنس یا ظهور یافتگی یه شهر کامل میشن که واقعا شبیه یه ارگانیسم زنده است. هزاران تن غذا میخوره و انرژی مصرف میکنه، ضایعاتش هم به صورت زباله و گرما میده به محیط بیرون. شبکه‌های ارتباطیش مثل همون نورون‌های بدنه که اطلاعات رو منتقل میکنن به اندام‌های مختلف. جاده‌هاش هم مثل رگ‌هان که غذا و بقیه مواد مورد نیاز رو جابجا میکنن. و به خاطر تمام این فعالیت‌ها شهرها رشد میکنن، به نقطه اوج میرسن و بعد یه مدت بر اثر پیری یا بیماری یا حوادث طبیعی میمیرن. اینکه چطور تعاملات ساده بین افراد یه جامعه باعث ظهور پیچیدگی ها میشه هم خودش بحث خیلی جذابیه.
سال 1971 یه مهندس مکانیک به نام لیروی هندرسون یه ایده جالب ارائه کرد. با اندازه‌گیری سرعت و جهت حرکت مردم توی فضاهای عمومی مثل پارک و خیابون و پیاده‌رو به این نتیجه رسید که خیلی از مفاهیمی که برای رفتار گازها به کار میبریم برای جمعیت‌های انسانی هم قابل استفاده است. میدونیم که اتم‌ها یا مولکول‌های گاز دائما به اطراف حرکت میکنن و با همدیگه برخورد دارن. با کاهش دما دامنه حرکاتشون اونقدر پایین میاد که تبدیل میشن به مایع و اگه بازم دما رو پایین تر بیاریم دیگه سر جاشون می ایستن و یه جسم جامد میسازن. هندرسون معتقد بود همین تغییر فازها برای جمعیت‌های انسانی هم اتفاق میفته. هر کدوم از افراد یه جامعه سرعت متفاوتی داره. آدما به صورت طبیعی از جاهای شلوغ میرن قسمت‌های خلوت‌تر رو پر میکنن. هر چقدر توی فضای کمتری جمع بشن، برخوردهای بینشون افزایش پیدا میکنه. و وقتی این چگالی از مقدار مشخصی بالاتر بره، حرکت جمعی کلاً متوقف میشه، مثل قفل شدن ترافیک جاده ها یا موقعی که توی یه صف شلوغ ایستادید. از طرفی ذرات گاز توی فاصله های زیاد همدیگر رو جذب میکنن، ولی از یه حدی که نزدیکتر میشن بینشون یه دافعه به وجود میاد. اینم خیلی شبیه رفتار آدماست، به این صورت که وقتی دو نفر در خلاف جهت همدیگه حرکت میکنن و نزدیک میشن، تغییر جهت میدن و از کنار هم عبور میکنن تا برخوردی نداشته باشن. درسته که دلیل این رفتار اتم‌ها خیلی فرق داره با دلیلی که آدما برای این کار دارن، ولی اینجا توی بحث ایمرجنس جزئیات اهمیت چندانی نداره. میخوام یه نگاه کلی داشته باشیم. دهه 1990 دیرک هلبینگ، دانشمند آلمانی، با طراحی شبیه‌سازی‌های کامپیوتری نشون داد همین رفتار ساده چه نتایج بزرگی داره. هلبینگ مجموعه‌ای از ذرات رو در نظر گرفت که هر کدومشون نشون دهنده یه انسان بود و فقط یه رفتار ساده داشت. سعی می‌کرد موقع حرکت از برخورد به ذرات دیگه دوری کنه. نتیجهش این شد که بعد از مدتی به جای آشوب و بی‌نظمی، صف‌های منظمی شکل می‌گرفت. این ذرات پشت سر هم توی یه خط قرار می‌گرفتن و از لای جمعیت مخالف عبور می‌کردن. دقیقاً همون کاری که ما آدما داخل دنیای واقعی انجام میدیم. توی پیاده‌روهای خیلی شلوغ معمولاً افراد به صورت خود به خود داخل صف‌هایی از بین جمعیت رد میشن. پس با همین یه رفتار ساده، یعنی دوری از برخورد با دیگران، یه همچین نظم هوشمندانه‌ای ظاهر میشه. اینم یه نمونه دیگه از ایمرجنسه. شبیه سازی‌های این شکلی همین الان هم برای کاربردهای مختلفی مثل پیشبینی وضعیت ترافیک جاده‌ها استفاده میشن. هر ماشین فقط سعی میکنه رو به جلو بره و با بقیه ماشینا برخورد نداشته باشه، ولی مجموع این رفتارهای ساده میشه یه سری پدیده‌های ترافیکی خیلی پیچیده. البته واضحه که ایمرجنس فقط محدود به ما آدما نیست. تا یه مدت زیادی این حرکت‌های عجیب ماهی‌ها و پرنده‌ها برای ما یه معمای بزرگ بود. هیچکی نمیتونست توضیح بده که حیوانای مستقل چطور میتونن حرکاتشون رو اینقدر با همدیگه هماهنگ کنن و همچین صحنه‌های بی‌نظیری بسازن. کار به جایی رسیده بود که بعضی از دانشمندان میگفتن احتمالاً پرنده‌ها یه جور تلپاتی با هم دارن، یه ارتباط ذهنی از راه دور برای کنترل و هدایت همدیگه. ولی بعداً معلوم شد دلیل این پدیده خیلی ساده تر از چیزیه که فکر می‌کردیم. سال 1987 یه برنامه‌نویس آمریکایی به نام کریگ رینولدز بعد از تحقیقاتی که روی این موجودات انجام داد، سعی کرد با یه شبیه‌سازی کامپیوتری علت پیدایش این صحنه‌ها رو توضیح بده. برای این کار هر پرنده رو به صورت یه ذره در نظر گرفت که فقط از 3 تا قانون ساده پیروی می‌کرد. از برخورد با بقیه دوری کن، پروازت به طور کلی در جهت همسایه‌های کناریت باشه و همیشه سعی کن بری به سمت مرکز گروهی که از نزدیکترین همسایه‌هات تشکیل شده. با ترکیب همین 3 تا قانون، رفتارهای پیچیده و جالبی توی این شبیه‌سازی‌ها ظاهر شدن، دقیقاً مثل دنیای واقعی. این روش اونقدر کارآمد بود که بعداً توسط هالیوود و استودیوهای بزرگ ساخت فیلم و انیمیشن مثل پیکسار استفاده شد برای نمایش حرکت جمعی پرنده‌ها و ماهی‌ها.
پس چیزی که ما فکر می‌کردیم یه اتفاق خیلی عجیبه و دنبال دلایل آنچنانی مثل تلپاتی بودیم برای توضیحش، در واقع فقط ایمرجنس چند تا قانون پیش پا افتاده بود. هیچ مغز مرکزی یا ذهن هوشمندی در کار نبود که طراحیش کرده باشه. ماهیه فقط برای اینکه از شکارچی‌ها در امان بمونه همراه گروه حرکت میکنه و دائما سعی داره بره وسط جمعیت، ولی نتیجهش میشه این صحنه‌های شگفت‌انگیز. میبینید که ذهن ما خیلی وقتا میتونه فریبمون بده و مجبورمون کنه برداشت‌های اشتباهی داشته باشیم از اتفاقای اطرافمون. اما زمانی که جزئیات رو رها میکنیم و از عقب‌تر پدیده ها رو میبینیم، واقعاً بهتر میتونیم یه درک کلی از دنیامون داشته باشیم. یه وقتایی بیش از حد درگیر جزئیات شدن اصلی ترین دلیلیه که جلوی روشن شدن ذهن ما رو میگیره. شما وقتی این تصویر رو از فاصله خیلی نزدیک میبینید متوجه نمیشید دقیقاً چی رو داره نشون میده. ممکنه ساعت‌ها بشینید تجزیه و تحلیل کنی که مثلا این خط اینجا چیکار میکنه، از کجا اومده، ارتباطش با این یکی چیه. فقط کافیه زوم اوت کنی و بیای از عقب‌تر ببینیش. یهو همه چیز آشکار میشه. ایمرجنس هم قرار نیست قوانین و جزئیات ریز دنیای ما رو توضیح بده، بلکه به ما یه دید کلی میده از طرز کار جهان هستی. یه اصطلاح جالبی هست که میگه ایمرجنس مرز بین فیزیک و معناست. فیزیک توضیح میده که چرا اتم ها وجود دارن. ایمرجنس میخواد بگه چیزایی مثل زندگی، آگاهی، جامعه، اخلاق، زبان، اینا چجوری از همون اتم ها به وجود اومدن. و اینکه ایمرجنس باعث میشه هر سطحی از واقعیت قوانین خودشو داشته باشه. در سطح اتم ها قوانین کوانتوم رو داریم، در سطح سلولی قوانین زیست شناسی، در سطح ذهن قوانین روانشناسی و در سطح جامعه قوانینی مثل اقتصاد و فرهنگ و اینجور چیزا. هر سطحی برای خودش یه دنیای جدید و متفاوتی داره که کاملا فرق میکنه با اجزای سازندش. حتی بعضی فیزیکدانای بزرگ مثل شان کرول فکر میکنن خود فضا زمان هم در واقع یه پدیده ظهور یافته از برهم کنش‌های کوانتومیه. شاید حتی ایمرجنس بتونه بزرگترین معمای امروز فیزیک، یعنی آشتی دادن مکانیک کوانتوم با نظریه نسبیت عام رو بالاخره به نتیجه برسونه. خلاصه اینکه ایمرجنس همه جا هست، از ذرات بنیادی و اتم ها گرفته تا کهکشان ها و ساختارهای بزرگتر. رفتارهای سیاره‌ای مثل زمین برآمده از مجموع اجزای سازندشه. کهکشان ها و خوشه های کهکشانی هم همینطور. و در نهایت خود جهان هستی میشه نتیجه تعاملات همین کهکشان ها. اما آیا ایمرجنس توی همین مرحله تموم میشه یا دنیای ما با دنیاهای دیگه یه چند جهانی میسازن با ویژگی‌های پیچیده‌تر؟ آیا چند جهانی دیگه نقطه پایانشه یا بازم ادامه داره؟ چون اینطور که داریم میبینیم ایمرجنس توی تمام سطوح این دنیای شگفت‌انگیز ما هست. به عنوان آخرین بخش این ویدیو میرسیم به بحث جنجالی آفریننده. خب ما کلی از این صحبت کردیم که بین ذرات بنیادی قوانینی وجود داره که نتیجهش میشه ظاهر شدن رفتارهای پیچیده توی سطوح بالاتر و این پیچیدگی همینطور مرحله به مرحله افزایش پیدا میکنه تا میرسیم به خود جهان هستی. ممکنه ادعا کنیم همه اینا خود به خود و بر اثر پدیده ایمرجنس ظاهر شدن. ولی سوال مهمی که پیش میاد اینه که اون قوانین اولیه از کجا اومدن؟ کی اونا رو طراحی کرده؟ دو تا دیدگاه کلی داریم. بعضیا که معتقدن هیچ طراح هوشمندی وجود نداره و خود این قوانین هم خود به خود ظاهر شدن. فقط مسئله اینه که ما نمیدونیم چطور این اتفاق افتاده. مثل خیلی چیزای دیگه‌ای که هنوز نمیدونیم. یکی از افراد برجسته‌ای که اینطور فکر می‌کرد استیون هاکینگ بود. اما بعضیای دیگه میگن این قوانین ساخته یه آفریننده است. اینا خودشون به دو تا گروه تقسیم میشن. گروه اول میگن آفریننده نه تنها دنیای ما رو خلق کرده بلکه دائما داره توش دخالت میکنه، دستکاریش میکنه. این دیدگاه معروف به تئیسم. دین‌ها معمولاً همچین باوری دارن. اما گروه دوم معتقدن خدا این جهان رو آفریده، همون اول قوانینش رو تنظیم کرده و بعد دیگه کاری باهاش نداشته تا دقیقاً طبق همین قوانین جلو بره. به این یکی میگن دئیسم.
قرن 17 و 18 میلادی همزمان با انقلاب علمی خیلی از دانشمندای اون موقع دنبال این بودن که باور به خدا رو با عقل و علم سازگار کنن. دئیسم از همون دوران محبوب شد. آدمای بزرگی مثل نیوتن، ولتر، توماس جفرسون، دیوید هیوم، اینا همه تقریبا یه همچین دیدگاهی داشتن. جالب اینجاست که ایمرجنس هم حرفش همینه، یعنی توضیحی برای وجود داشتن یا نداشتن آفریننده نداره، ولی میگه همون قوانین ابتدایی مرحله به مرحله چیزای پیچیده‌تری ایجاد کردن بدون دخالت یه خالق. پس اگه چنین آفریننده‌ای وجود داشته باشه، ایمرجنس میگه همون اول کار قوانین رو مشخص کرده و دیگه هیچ دخالتی نداره. وجود یه چیزی مثل انسان با این قدرت تفکر و آگاهی بی‌نظیرش نتیجه همین ایمرجنس مرحله به مرحله بوده، نه دستکاری مستقیمه یه طراح هوشمند. امیدوارم از دیدن این برنامه لذت برده باشید. این ویدیو با حمایت شرکت فیوتک ساخته شد، سازنده انواع سنسورهای پیشرفته در جنوب کالیفرنیا. امتیاز سنسورهای فیوتک از نظر دوام، دقت و کیفیت به اندازه‌ای بوده که توی تعدادی از پروژه‌های بزرگ و مهم ناسا هم ازشون استفاده شده. دستگاه‌های شما به هر نوع سنسوری که نیاز داشته باشن شرکت فیوتک طراحیش میکنه و چالش‌های سر راهش هم به بهترین شکل حل میکنه. برای خرید یا سفارش سنسور و ارتباط با فیوتک میتونید به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو توی دیسکریپشن هست.